این یعنی چی؟ تو که مریض بودی. پس تو مامان خوشگلم، هنوز نفهمیدی داشتم نقش بازی میکردم؟ اینو الکی بود؟ پس دکتر چی میگفت قرص خوردی ها؟ دکتر راست میگفت، من قرص خورده بودم، ولی اونقدی نخوردم که بخوام بمیرم. فقط انقدی خوردم که شهرزاد راضی بشه. عشق خطرناک. ای خدا، تو برای نزدیک کردن خودت به شهرزاد همچین کاریو کردی؟ خب معلومه، پس واسه چی کردم؟ ندیدی چقدر نگرانم شده بود؟ یه دقیقه هم آروم نمی گرفت. من آروم چشمو باز می کردم و می دیدم. دیدی چطوری پرستار رو دعوا کرد؟ بهت قول میدم مامان، امشب حتما بهم زنگ میزنه، منو میبخشه. اما تو از کجا میدونستی؟ اون فوراً میاد بیمارستان. باور کن مامان، منم نمیدونستم که شهرزاد میاد اونجا. منم وقتی دیدمش خیلی تعجب کردم. من فقط میخواستم وقتی تو خونشون هستی یه نفر از اینجا بهت زنگ بزنه و بگه من بیمارستانم، که به گوشش برسه و دلش برای من بسوزه. ای خدا، ای خدا، تو نقش بازی کردی؟ تو چرا داری سکته میکنی؟ واسه هر چیز کوچیکی نگران میشی. گوش کن، اگه با وجود این کارا راضی نشد اون وقت تو چی کار میکنی؟ دخترتو دست کم گرفتی؟ من شهرزادو خیلی خوب میشناسم. اون خیلی مهربون و دلنازکه، نمیتونه کسی از خودش برنجونه. منم که یکم دوست داره. چطور میتونه راضی نشه؟ نگران نباش، همه چی درست میشه. خیلی گرسنمه. غذای بیمارستان چقدر بدمزه بود. برام غذا گرم میکنی لطفاً؟ جواب نمیدن؟ نه، 1000 بار زنگ زدم ولی جواب نمیدن. فکر کنم فردا باید با الینا برم خونه‌شون. آره خب برو اونجا. حتی به نظرم به دامادت بگو همونطور که به دخترم احترام گذاشتی به منم احترام بذار. چه مزخرفی داری میگی رامشا؟ سوء تفاهم شده. با دست رو دست گذاشتن مشکل حل نمیشه که. هم باید بشینیم و با آرامش در موردش با هم صحبت کنیم. بس کن مادر من، خیلی خوشبین هستی. به نظرت اونا میخوان این مشکل رو حل کنن؟ اگه میخواستن تا الان 100 بار زنگ زده بودن. اما باید یه کاری کنیم مگه نه؟ اینجوری که نمیتونم بذارم دخترم تو خونه بمونه. ولی اونجا میتونه بمونه، اونم پیش آدمی که نه بهش احترام میذاره نه به حرفش اعتماد میکنه. ها؟ هرچی میخواد بشه. فردا من با الینا حتما باید بریم خونه‌شون. چی میشه؟ مثلا میخوان بکشنش؟ فوقش ما رو تو خونه رامون نمیدن. خب ندن، من تلاش خودمو میکنم. خوبه، همین فردا بریم.
با ذوق و شوق برین اونجا و مثل گده ها بیرون خونه‌شون منتظر بمونین. مثل گده ها واسه دخترتون از اونا عشق گدایی کنین. باشه؟ آره. اگه یه مادر لازمه این کار رو انجام بده، پس انجام میده. به خاطر دخترم لازم باشه جلوی پاشونم میافتم، چون من دلم میخواد زندگی دخترم سر و سامون بگیره. خودم با علی حرف میزنم. خب اومدیم و علی نبود. میشه بهم بگی اون موقع میخوای چی کار بکنی؟ هست، حتما هست. ما موقعی میریم که از شرکت برمیگرده، ما زودتر میریم اونجا و اون موقع من این مسئله رو حلش میکنم انشالله. زنگ بزن دخترم. ای خانم شمایین؟ به خاله بگو که من اومدم. ولی خانم بزرگ گفتن که شما رو تو خونه راه ندم. اگه بفهمن که شما اومدین از دست من عصبانی میشن. لطفاً برگردین. علی کجاست؟ علی آقا که رفتن شرکت. که اینطور باشه، ما اینجا منتظر علی میمونیم تا نبینیمش بر نمیگردیم. تا کی باید منتظر بمونی؟ تا وقتی علی بیاد. من بدون دیدن اون جایی نمیرم. مامان من دوست ندارم اینجا بایستیم. با دیدن شما خیلی اذیت میشم. چه اذیتی دخترم؟ مگه یادت نیست وقتی تو مدرسه یا دانشگاه میرفتی امتحان بدی من دم در منتظرت میموندم و همش برات دعا میکردم عزیز دلم؟ پس الان چرا نتونم؟ من بدون دیدن علی جایی نمیرم. ولی اون موقع امید داشتی. انشالله اینم درست میشه عزیزم، نگران نباش. فکر کنم علی اومد. اینجایی خاله؟ پسرم باید باهات حرف بزنم، اما اینجا نه، داخل. بریم داخل. من میدونم که سوء تفاهم بزرگی پیش اومده، ولی تا وقتی حرف نزنیم چطوری میتونیم رفعش کنیم پسرم؟ آخه این سوء تفاهم نیست. پسره اومده روبرون وایساده همه مشخصات دخترتون رو میگه، اسمشو میدونه. جالبه بعد شما اومدید میگید سوء تفاهم شده؟ اما پسرم الینا اونو نمیشناسه. معلومه میگه نمیشناسم. ولی پسرم ما باید حرف اونو باور کنیم. من همون چیزی رو باور میکنم که با چشمای خودم دیدم. شما چرا قبول نمیکنید دست دخترتون رو شده؟ ببین قدسیه، اگه الینا اشتباهش رو قبول میکنه که یه فکری در موردش کنی، وگرنه صحبت کردن بیفایده است. الینا دختر منه و من میدونم که دختر من همچین کاری نمیکنه. میدونم که الینا دختر شماست، اما شما که همه جا باهاش نبودین که. ممکنه همکلاسی دانشگاهیش باشه، ممکنه از قبل باهاش دوست بوده.
باشه، من قبول میکنم که اشتباه کرده. اما این وضعیت تا کی ادامه داره؟ یه راه حلی داره مگه نه؟ اینو شما قبول میکنین، ولی این نه خجالت میکشه نه قبول میکنه که اشتباه کرده. باشه، اگه الینا قبول کرد چی؟ مامان اینطوری نه. اولش باید بیاد و یه اعترافنامه بنویسه. باید بنویسه که شوهرش مچشو با معشوقش گرفت. بعدش باید از من عذرخواهی کنه. اون وقت من تصمیم میگیرم چیکار کنم.